بوتسوانا همچون جواهری بر تاج آفریقا می درخشد، اما زیبایی آن فریبنده است. اینجا زندگی آکنده از خطر و امنیت در پناه جمعیت به دست می آید. اجتماعی بودن احتمال بقا را افزایش می دهد، اما زندگی دست جمعی هم خالی از خطر نیست. پیوستن به یک گروه و برای خود جایگاهی دست و پا کردن موضوع مرگ و زندگی است. مرگبارترین حیوانات آفریقا، حکومت دار و دسته. در علفزارهای بوتسوانا دار و دسته ها حکومت می کنند. و در میان همه دار و دسته ها گروه شیرها هستند که برترند. یک ماده شیر تنها شکارچی ماهری است با بیش از 90 کیلوگرم ماهیچه خالص. او میتواند شکاری با 2 برابر وزن خودش را به زیر بکشد. وقتی یک شیر ماده تنها باشد، ممکن است با مقاومتی سرسختانه روبرو شود. اما وقتی پای گرده‌ای شیر در میان باشد، مقاومت امکان پذیر نیست. شیرها وقتی گروهی زندگی می کنند، قوی تر، شجاعتر و ایمن‌تر می شوند. هر دار و دسته‌ای که در این سرزمین خطرناک زندگی می کند برای خود قوانینی دارد و نقاطی از ضعف و نقاطی از قوت، اما یک اصل همیشه درست در می آید. در مبارزه برای بقا، آنها که در میان دار و دستند همیشه برنده می شوند. اعضای گروه برای پیروزی حتما نباید جثه‌ای بزرگ یا قوی داشته باشند. سگ‌های وحشی با جثه‌ای کوچک و نه چندان عضلانی در گروه‌های 20 تایی یا بیشتر وارد عمل می‌شوند که اغلب از یک خانواده اند و روابطی بسیار صمیمی دارند. این سگ‌ها وقتی گروهی از همقطاران خود با دندانهای آماده را در کنار خود می‌بینند، تقریباً از هیچ چیز نمی‌ترسند. آنها همه کار را با هم انجام می‌دهند. بازی می‌کنند، می‌خوابند، فرزندانشان را پرورش می‌دهند و شکار می‌کنند. این روابط صمیمی از آنها دار و دسته‌ای به تمام معنا ساخته است. سرعت، قدرت بدنی و چالاکی آنها سبب شده حریف هر حیوانی باشند، شکار باشد یا شکارچی. در نبرد تن به تن، پلنگ میتواند به آسانی یک سگ را بکشد.
ولی سگ‌ها وقتی در میان گله باشند بسیار شجاع و جسور می شوند. این اتحاد و بودن در کنار هم به آنها دست بالاتر را داده است. پلنگ می‌داند حریف این دار و دسته نمی شود و تنها گزینه‌اش این است که همان بالا و دور از دسترس سگ‌ها بماند. سرانجام گرسنگی سگ‌ها را وادار می‌کند او را ترک کنند و دنبال شکار آسان‌تری بگردند. گرازها. وزن یک گراز بزرگ نر 6 برابر وزن سگ وحشی است و او به آرچ‌های تیز و برنده مسلح است. ولی دار و دسته سگ‌ها نشانه‌ای از ترس بروز نمی‌دهند. نر و ماده بزرگتر عملیات را رهبری می‌کنند و یک گراز کم سن و سال‌تر را از گله جدا می‌کنند. کار تیمی سگ‌ها سبب برتری آنها می‌شود. آنها دوندگان استقامتی هستند و قربانی خود را آنقدر دنبال می‌کنند تا از نفس بیفتد. سگ‌ها به نوبت هدایت این تعقیب و گریز را بر عهده می‌گیرند و سرعت آنها به 65 کیلومتر در ساعت می‌رسد. تنها امید این گراز جوان این است که بتواند جایی پناه بگیرد. اینجا از جنگیدن و رقابت برای رهبری گله خبری نیست. گله جای مناسبی برای رشد کردن و یاد گرفتن رازهای زندگی است، آن هم در دنیایی پیچیده که مدام تغییر می کند. این بچه فیل در پناه گله مهارت‌هایی که برای بقا لازم است را یاد می‌گیرد. او هنوز خیلی چیزها باید بیاموزد. چشمانی گرسنه از دار و دسته‌های مختلف همه جا خیره تماشا می‌کنند. در سرزمین‌های دار و دسته‌های بوتسوانا هیچ کودک تنهایی در امان نیست. شکارچیان در اینجا همواره به دنبال به دست آوردن قربانی بعدی هستند. آنها که ضعیف و بی‌دفاعند بهترین گزینه به حساب می‌آیند. خوشبختانه وقتی جزو یک دار و دسته باشی همیشه کسی به پشتیبانیت می آید. این فیل‌ها طی نسل‌ها تجربه کافی برای روبرو شدن با گربه‌سانان درد سرساز را فرا گرفتند. این ماده شیر باید جای دیگری بخت خود را بیازماید. فیل کوچک به لطف محبت و حمایت گله در امان مانده است. پرورش فرزندان برای سگ‌های وحشی هم بخش مهمی از زندگی گروهی است. همه اعضای گروه در غذا دادن و پرورش فرزندان نر و ماده برتر گله مشارکت می‌کنند. سگ‌های بزرگتر هر روز قطعاتی از گوشت را از معده خود بالا می‌آورند تا توله‌ها به سرعت رشد کنند. توله‌ها وقتی به 3 ماهگی برسند آماده‌اند لانه را ترک کنند و شکار کردن را بیاموزند.
این تازه واردها هنوز کمی بی تجربه اند، ولی به مرور به اعضای ارزشمند گله تبدیل می شوند و به بقای گله در این سرزمین خطرناک کمک می کنند. سگ‌های وحشی ممکن است با افزایش تعداد خود قدرتمندتر شده و بقای خود را بهتر حفظ کنند، ولی در میان سایر حیوانات کار به این سادگی پیش نمی رود. در گله شیرها هر عضوی باید جایگاه خود را بشناسد، وگرنه با پیامدهای آن روبرو می شود. یک شیر نر قدرتمند ریاست گله را بر عهده دارد، ولی مأموریت سخت بر عهده شیرهای ماده است. آنها شکار می کنند. با مهارت‌هایی که بی‌نظیر است. اما وقتی گله شکاری را از پای در می آورد، طعمه به سلطان تعلق دارد. مأموریت دفاع از گله و حمایت از خانواده بر عهده سلطان است. و حق اوست پیش از بقیه غذا بخورد. همچنین او حق دارد بر همه ماده های گله حکمرانی کند و ارتش شخصی خود را گسترش دهد. ماده شیرها زیر فرماندهی پادشاه خود در پرورش فرزندان به هم کمک می کنند تا بهترین فرصت برای بقا را داشته باشند. نر گله حفاظت از همه توله ها را بر عهده دارد. توله هایش دارایی او به حساب می آیند. و او برای حفاظت از آنها در برابر خطر دست به هر اقدامی می‌زند. حتی اگر گاهی اوقات او را عصبی کنند. اگر شیر نر دیگری بتواند این سلطان را از تخت سرنگون کند،